زنان شیفته، اثر رابین نوروود، با ترجمه مهدی قراچداغی. فصل 8. مردن به خاطر عشق. در حالی که پشت سر هم سیگار می‌کشید و پاهای روی هم انداخته‌اش را تاب می‌داد، در اتاق انتظار نشسته بود و از پنجره بیرون را تماشا می‌کرد. منظره‌ای زیبا از سانتا باربارا بود که در مجاورت دریای نیلگون جلوه‌ای خاص را به نمایش می‌گذاشت. وقتی او را به داخل دعوت کردم، به سرعت و در حالی که پاشنه‌های کفشش روی زمین طنین افکنده بود به دفترم وارد شد و روی لبه صندلی نشست و به من زل زد. از کجا میتونید به من کمک کنید؟ این اولین بار به روان درمانگر مراجعه میکنم تا با کسی درباره زندگیم حرف بزنم. از کجا بدونم صحبت با شما به زمان و پولی که صرف میکنم میارزه؟ میدانستم که در اصل سوال دیگری را هم مطرح میکند. از کجا بدونم میتونم به شما اعتماد کنم؟ از این رو سعی کرد به طور همزمان به هر دو پرسش او پاسخ بدهم. روان درمانی مستلزم صرف وقت و پوله، اما کسی برای روان درمانی مراجعه نمیکنه مگر اون که با مشکلی جدی در زندگیش مواجه شده باشه. مشکلی که خودش نتونسته اونو برطرف کنه. کسی بی دلیل به روان درمانگر مراجعه نمیکنه. من مطمئنم قبل از اومدن به اینجا بررسی کافی رو کردیم. به نظر میرسید صحت جملاتم تا حدود زیادی خیالش را راحت کرده بود. آه کوتاهی کشید و به پشتی صندلی تکیه داد. شاید باید این کار رو در 15 سال قبل و یا حتی قبل از اون میکردم. اما از کجا باید میدونستم که به کمک احتیاج دارم؟ فکر میکردم مشکلی ندارم و به شکلی هم باید بگم به واقع مشکلی نداشتم. حالا هم تا حدود زیاد همینطوره. شغل خوبی دارم و درآمد مکفی هم به دست میارم. لحظه‌ای مکث کرد و دوباره ادامه داد. بعضی وقتا به نظر میرسه که من دارای 2 زندگی هستم. در محل کار فعال سر حالم، از احترام خوبی برخوردارم. همکارا از من نظرخواهی میکنن و مسئولیت‌های فراوانی به من میدن. احساس میکنم شخص عاقل و بالغی هستم. اعتماد به نفس دارم، اما در منزل شرایط فرق میکنه. اونجا زندگیم غم انگیزه. اونقدر بده که اگه اونو در کتابی مینوشتن حاضر به خوندن اون نمیشدم. تا کنون 4 بار ازدواج کردم و تازه 35 ساله هستم. 35 سال بیشتر ندارم، اما احساس پیری میکنم. میترسم هرگز نتونم به زندگیم سر و سامون بدم. میترسم فرصتم تموم بشه. البته به جوانی گذشته ها نیستم. زیبایی گذشته‌ام ندارم. میترسم دیگه کسی منو دوست نداشته باشه. احساس میکنم همه فرصت ها رو از دست دادم و از حالا به بعد باید تنها باشم. نگرانی در صدایش با چین در ابروانش همراه بود. چند بار آب دهانش را فرو داد و پلکایش را به هم فشرد. تعیین اینکه کدوم یک از ازدواج هم از همه بدتر بود دشواره. همشون مصیبت آمیز بودن، اما نوعشون فرق میکرد. 20 ساله بودم، با شوهر اولم ازدواج کردم. در همون روز نخست آشنایی میدونستم که وحشی و سرکشه. قبل از اینکه با من ازدواج کنه سر و گوشش میجنبید. بعد از ازدواج با من تغییری درش ایجاد نشد. فکر کرده بودم بعد از ازدواج تغییر میکنه، اما این اتفاق نیفتاد. وقتی دخترمون متولد شد مطمئن بودم دست از کاراش میکشه، اما رفتارش شدت پیدا کرد. حالا بیش از گذشته در بیرون از منزل وقت گذرونی میکنه. در منزل بدرفتاره. سرم داد میکشه. تا این حد رو تحمل میکردم، اما وقتی آتوم دختر کوچیکمون رو تنبیه میکرد مجبور میشدم که مداخله کنم و چون مداخله هم به جایی نرسید دست دخترم رو گرفتم و از خونه بیرون اومدم. کار ساده‌ای نبود. دخترم بسیار کوچیک بود و منم باید جای کار میکردم. شوهرم هرگز از ما حمایت نکرد. من از بیم اون که مبادا به ما صدمه‌ای بزنه از مراجعه به مقامات قانونی خودداری کردم. به منزل پدرم هم نمیتونستم برگردم، چون اونجا هم مثل خونه خودم با شوهرم بود. پدرم هم با مادرم بدرفتاری میکرد. بچه‌هاش رو کتک میزد و به اونها ناسزا میگفت. در کودکی و نوجوانی همیشه از خونم فراری بودم و سرانجام از منزل پدر و مادرم فرار کردم تا ازدواج کنم. به همین دلیل مطمئنا نمیتونستم دیگه به اونجا مراجعه کنم. 2 سال بعد از ترک همسرم جرأت کردم که از اون طلاق بگیرم. نمیتونستم قبل از اون که مرد دیگری رو پیدا کنم از همسر اولم به طور کامل دست بکشم. وکیلی که طلاق منو گرفت شوهر دومم شد.
اون کمی از من بزرگتر بود. خود اونم به تازگی با زنش متارکه کرده بود. فکر نمی کنم که به راستی اونو دوست داشتم. اما باید احساس میکردم به کسی احتیاج دارم که از من و دخترم سرپرستی کنه. میگفت میخواد زندگی جدیدی رو شروع کنه. میخواد با زنی ازدواج کنه که دوستش داشته باشه. از شنیدن حرفاش خوشحال شدم. احساس میکردم از من تعریف میکنه. روز بعد از قطعی شدن طلاقم باهاش ازدواج کردم. مطمئن بودم که حالا همه چی به خیر و خوشی سپری خواهد شد. دخترم رو در کودکستان گذاشتم و خودم به کالج رفتم تا ادامه تحصیل بدم. بعد از ظهر فرصتی بود که با دخترم وقت صرف کنم. تا اینکه یکی از روزها که با دخترم تنها بودم از زبانش شنیدم که دوان به اون نظر جنسی داره. در این زمان حدس می‌زدم که باردارم. اما تا روز بعد صبر کردم. وقتی دوان به سر کارش رفت، دخترم و همه اشیاء متعلق به خودمون رو برداشتم و با اتومبیلم اونجا رو ترک کردم. برای دوان نامه نوشتم و ماجرا رو توضیح دادم و اضافه کردم بی جهت دنبال ما نگرده، چون در این صورت موضوع رو افشا خواهم کرد. به قدری از اینکه ما رو پیدا کنه وحشت داشتم که تصمیم گرفتم حتی اگر باردار باشم موضوع رو با اون در میون نذارم. ترجیح میدادم در تنهایی خودم زندگی کنم. البته اون از محل ما آگاه شد و برام نامه نوشت و بی آنکه به آتوم اشاره بکنه منو متهم کرد که نسبت به او سرد و بی تفاوت هستم و اونو شبها به حال خود تنها گذاشتم تا در کالج درس بخونم. تا مدت‌ها از این حیث احساس گناه می‌کردم. احساس می‌کردم مسبب اتفاقی که برای آتوم افتاده من هستم. فکر کرده بودم موقعیت امن و مطمئنی برای دخترم فراهم کردم و حالا که اونو در موقعیت وحشتناکی قرار داده بودم. خوشبختانه تونستم در منزل یک مادر دیگه اتاقی برای خودم تدارک ببینم. من و اون وجوه مشترک فراوانی داشتیم. هر دو در سن کم ازدواج کرده بودیم. هر دو در خانواده‌هایی که خوشبخت و سعادتمند نبودن بزرگ شده بودیم. پدرامون به هم شباهت فراوانی داشتن. همسرای اولیمون هم شبیه به هم بودن. اما اون تنها یه بار ازدواج کرده بود. مارگو سر تکان داد و در ادامه مطالبش گفت: من و اون زن در مراقبت از فرزندامون به هم کمک کردیم و تونستیم به تحصیلاتمون ادامه بدیم. آزادی عملم از هر زمانی بیشتر بود، هرچند مشخص شد که از شوهر دومم باردار هستم. دوان هنوز اینو نمیدونست و من هرگز در این باره با اون حرفی نزدم. میدونستم با توجه به اینکه اون وکیله میتونه برام مشکلات فراوان درست کنه. نمیخواستم با اون رابطه داشته باشم. اما در ضمن تا حدودی هم ازش وحشت داشتم. سوزی، همون زنی که با هم زندگی میکردیم، به زایمان دوم من که طبیعی انجام شد کمک کرد. اسم دختر دومم رو دارلا گذاشتم. به نظرم مسخره میرسه، اما این یکی از بهترین دوران زندگی من بود. ما هم فقیر بودیم، هم درس میخوندیم، هم بچه داری میکردیم. لباس و غذامون از فروشگاه‌های ارزون تهیه می‌کردیم، اما به هر صورت آزادی عمل داشتیم. در اینجا مارگو سر تکان داد و گفت: اما من به شدت بیقرار بودم. به مردی در زندگیم احتیاج داشتم و امیدوار بودم که به زودی مرد مورد نظرم رو پیدا کنم. هنوزم بر این باورم. به همین دلیلی که اینجا اومدم. تا به حال در این زمینه موفقیتی کسب نکردم. صورتی گرفته و تنیز زده مارگو هنوزم زیبا بود. از خودم پرسیدم یعنی میتوانم به او کمک کنم؟ آیا میتوانم کاری کنم که او مرد دلخواهش را پیدا کند؟ تنها دلیل مراجعه‌اش به من این بود که در این زمینه به او کمک کنم. مارگو ماجرای بقیه زندگیش را باز گفت. بازیگر بعدی زندگی او مردی به نام جورجیو بود و ظاهراً در کار قاچاق مواد مخدر دست داشت. سوزی پس از اطلاع از موضوع به مارگو گفت که اگر می‌خواهد با جورجیو ادامه دهد باید از منزل او برود. مارگو با دو دخترش به منزل جورجیو رفتند. اما چند روز بعد جورجیو به اتهام قاچاق مواد مخدر دستگیر شد. اما قبل از روز شروع محاکمه مارگو زیر فشار شدید جورجیو با او ازدواج کرد. تنها هدفش از این ازدواج این بود که مارگو نتواند در دادگاه بر ضد او شهادت بدهد. ازدواج این دو نیز به سر رسید. مارگو با مرد دیگری آشنا شد که در دانشگاه در کلاسی 4 سال پایین‌تر از او درس می‌خواند. این مرد هرگز شغلی اختیار نکرده بود، زیرا همه مدت عمرش درس خوانده بود. به ذهن مارگو رسید که این مرد همون کسی است که همیشه در جستجویش بوده است. مردی جدی، تحصیل کرده و با مطالعه. مارگو با این مرد ازدواج کرد. در همین اثنا در نتیجه مرگ یکی از بستگان نزدیک مارگو ارثیه قابل ملاحظه‌ای به مارگو رسید. مارگو تمام پول و ثروتش را تقدیم شوهر آخرش کرد. این گونه می‌خواست وفاداری، صداقت و علاقه‌اش را به او نشان داده باشد.
شوهر مارگو پولها را گرفت و آن را به یک سازمان مذهبی اهدا کرد و کمی بعد به مارگو اطلاع داد که دیگر حاضر نیست با او زندگی کند. مارگو به شدت متأثر بود، اما هنوز معتقد بود که اگر مرد مناسبی پیدا کند خوشبخت می شود. مارگو در شرایطی به من مراجعه کرد که معتقد بود زیباییش را از دست داده و دیگر کسی حاضر نمی شود با او ازدواج کند. مارگو در تمام طول زندگیش جلب مردانی شده بود که نه آنها را دوست داشت و نه به آنها اطمینان می کرد. با آنکه مارگو می دانست که تا این زمان در انتخاب همسر ناموفق بوده است، به علت عدم موفقیتش پی نمی برد. تصویری که مارگو از خود ارائه می داد به شدت هشدار دهنده بود. مارگو سوای وزن کم که ناشی از زخم معده و بی‌اشتهایی شدید او بود، ناراحتی‌های عصبی عدیدی را به نمایش می‌گذاشت. رنگی پریده داشت که آنطور که خود می‌گفت ناشی از کمخونی بود. ناخن‌های خشک و به شدت شکننده داشت. در ضمن از اگزما، اسهال و بدخوابی رنج می‌کشید. فشار خونش برای سن و سال او بسیار بالا بود. میزان انرژی و توان جسمانیش به شدت نازل بود. بعضی وقتا به زحمت خودم رو برای رفتن به محل کارم آماده می کنم. از همه مرخصی‌های مجاز استعلاجی هم استفاده کردم. در منزل میمونم و گریه می کنم. در حضور بچه‌ها در منزل گریه کردن بسیار دشواره. به همین جهت صبر می کنم تا به مدرسه برم. وقتی تنها شدم خوب گریه هامو می کنم. نمیدونم تا کی میتونم به این وضع ادامه بدم. آنطور که مارگو می گفت هر دو فرزندش در مدرسه مشکلاتی پیدا کرده بودند. هم در زمینه‌های تحصیلی مشکل داشتند و هم در زمینه‌های اجتماعی. در خانه مرتب با هم نزاع می‌کردند. مارگو هم با آنها تندخویی می‌کرد، اما اینها هیچ کدام به اندازه نداشتن همسر و دلبستگی مارگو را رنج نمی‌داد. برای او زندگی بدون مرد مفهوم نداشت. او در کودکی با پدرش مشاجره می‌کرد و بعد هم در هر 4 ازدواجی که پشت سر گذاشته بود با همسرانش منازعه و مشاجره داشت. بسیاری از زنان تحت تاثیر شرایط نامناسب اقتصادی احساس می‌کنند که باید مردی از آنها حمایت کند. اما مشکل مارگو این نبود. او هم شغل پردرآمدی داشت و هم از کارش لذت می‌برد. هیچ یک از 4 همسرش او و فرزندانش را مورد حمایت مالی قرار نداده بودند. نیاز او به مرد جهت دیگری داشت. او به داشتن رابطه و آن هم رابطه بد با مردان معتاد شده بود. در خانواده پدری او مادرش، خواهران، برادران و نیز خودش مورد بدرفتاری قرار گرفته بودند. آنها با کمی درآمد، عدم تامین مالی و رنج و ناراحتی زندگی می‌کردند. این ناراحتی‌های عاطفی و احساسی تأثیر نامطلوبی بر روحیه و روان آنها گذاشته بود. مارگو از افسردگی شدید رنج می‌برد. این افسردگی در بسیاری از زنان که سرگذشتی مشابه مارگو دارند دیده می‌شود. مارگو تحت تاثیر روحیاتش جلب مردهای ناسالم می‌شد. مردانی بدمشرب، بدزبان، غیرقابل پیشبینی، فاقد مسئولیت و بی‌تفاوت. جنگ و درگیری و خشونت بخشی همیشگی از زندگی مارگو بود. به نظر ناخوشایند می‌رسد، بله. در بلند مدت اینها به شدت ناخوشایند هستند، اما در کوتاه مدت این روابط مضری هستند که بر افسردگی نقاب می‌زنند. وقتی به شکلی مثبت یا منفی هیجان زده هستیم، جایی برای افسردگی باقی نمی‌ماند، زیرا به جریان افتادن آدرنالین زیاد در خون مانع احساس کردن افسردگی می‌شود. بسیاری از زنانی که مانند مارگو دوران کودکی پرفشار و ناراحت کننده‌ای را پشت سر گذاشته‌اند، حتی قبل از رسیدن به دوران نوجوانی و قبل از ازدواج افسرده هستند. این زنان برای نجات از افسردگی متوجه هیجان می‌شوند تا آدرنالین را در خونشان جاری کنند و به آنها فرصتی بدهد که از افسردگی بگریزند. به تازیانه زدن به یک اسب خسته می‌ماند تا چند قدمی دیگر راه برود. به همین دلیل وقتی رابطه ناخوشایندی به سر می‌رسد یا مرد در شرایطی قرار می‌گیرد که رفتار سالمتری را به نمایش بگذارد، بسیاری از زنان افسرده می‌شوند. وقتی مرد رفتار سالمتری را به نمایش می‌گذارد، بعید نیست زنش احساس کند که به هیجان بیشتری احتیاج دارد. احتیاج به مردی دارد که میان او و احساسات و مسائلش فاصله بیندازد. برای درمان زنی با این مشخصات باید به او کمک کرد تا از بیماری خود آگاه گردد و اگر برای درمان آن اقدامی نکند بر شدت بیماریش اضافه می‌گردد. دیگران که باید دانست این بیماری به برخی از روش‌های درمانی به خوبی جواب می‌دهد.
زنانی با این ویژگی باید بدانند که آنها معتاد به درد و تعلم شده‌اند و دیگر آنکه بسیاری از زنان به این ناراحتی مبتلا هستند و سرانجام این که این ناراحتی اغلب ریشه در روابط ناخوشایند دوران کودکی دارد. در ضمن باید توجه داشت وقتی زمینه درمان فراهم می‌گردد در درون این زنان خلایی ایجاد می‌شود که صرفاً با هفته 1 یا 2 جلسه روان درمانی نمی‌توان آن را از میان برداشت. وقتی وابستگی به عامل اعتیاد آور قطع می‌شود، اضطراب شدیدی بر شخص حاکم می‌گردد. در این زمان بیمار باید بتواند به منبع حمایت و قوت قلب و کسی که او را درک کند به راحتی دسترسی داشته باشد. این حمایت را بهتر از هر کس زنانی می‌توانند ارائه کنند که خود شرایط مشابهی را پشت سر گذاشتند و حالا مراحل درمان را می‌گذرانند. زنان شیفته باید بدانند که بیماری اصلی آنها اعتیاد به درد و رنج و درگیر بودن با رابطه ناسالم است. البته واقعیتی است که این مشکل با شرایط دوران کودکی شخص در ارتباط است. اما بیمار به هر صورت باید با انگاره‌های موجود خود شروع کند تا بهبود آغاز گردد. بدون توجه به شدت بیماری و ناراحتی بیمار باید بداند که تلاش او برای تغییر دادن، کمک و کنترل کردن و یا سرزنش کردن شوهرش نشانه بیماری اوست و برای دست یافتن به بهبود باید این گونه رفتار را کنار بگذارد. توجه به خویشتن و خودپردازی مهمترین کاری است که در این مقطع باید انجام شود. در فصل بعد به اقدامات قدم به قدمی که زنان شیفته برای رهایی از شر بیماری باید انجام دهند اشاره کرده ایم. اکنون اجازه بدهید به ماجرای مارگو بازگردیم و ببینیم از او چه کاری ساخته است. مارگو در واقع 2 انتخاب بیشتر ندارد. می‌تواند همچنان به جستجوی خود برای یافتن همسر کامل و بی‌عیب و نقص ادامه دهد و یا در نهایت به مردانی برسد که نظایر آنها را قبلا هم تجربه کرده است. راه دیگر که بسیار دشوارتر است این است که به انگاره‌های رفتاری بیمارگونه‌اش توجه کند. باید ببیند چه عواملی سبب شدند که او جلب مردانی از این دست شود. مارگو می تواند همچنان مترصد مردی باشد تا ناراحتی‌هایش را برطرف کند یا به جای آن به خودش بپردازد، به خودش توجه کند و سایری نیز برای رسیدن به این مهم استفاده نماید. متاسفانه بسیاری از زنان نظیر مارگو به رفتار اعتیادی خود ادامه می‌دهند. آنها مترصد یافتن مردی معجزه‌گر هستند تا آنها را به شادی و خوشبختی برساند. بسیاری از آنها نیز همچنان در مقام تغییر دادن، اصلاح کردن و کنترل مردی هستند که در حال حاضر با او زندگی می‌کنند. به نظر ساده می‌رسد که بیرون از خود به دنبال داروی درمان کننده بگردیم. اما خودپردازی و توجه به منابع درونی دشوار است. با این حال بهتر است که خلأ درون را با استفاده از منابع درونی پر کنیم. به کسانی که به راستی خواهان بهبود هستند توجه به توصیه‌های ارائه شده در فصل بعد را توصیه می‌کنم.